بچه همین الان فایت مایک تایسون و جیک پال تموم شد. خواستم بیام یه ویدیو خیلی سریع در مورد فایتشون درست کنم. جیک پال بعد از 8 راند مبارزه اومد مایک تایسون رو با یونانیمس دسیژن یا رأی متحد داورا شکست داد و رأی درستی بود دیگه. یعنی مایک تایسون توی 2 راند اول خوب بود ولی خب دیگه خسته شد. 58 سالشه. من مطمئنم خیلی‌ها دوست داشتن مایک تایسون بیاد جیک پال رو نوکوت کنه. این چیزی بود که اکثر طرفدارا امیدوار بودن. یعنی مطمئنم شاید بالای 95% آدمای زیادی نبودن که دوست داشتن مثلا جیک پال بیاد ببره. همه اون مایک تایسون سابق تو ذهنشون بود و خیلی هم دیگه زیادی مثلا نمیدونم خیلی خوشبینانه داشتن به این فایت نگاه میکردن. ولی خب ببین بچه، مایک تایسون 58 سالشه، درست قدرت داره، میتونه نوکوت کنه، ولی خب آدم هرچی سنش میره بالاتر بدن آدم هم یه مقدار ضعیفتر هم میشه دیگه. حالا درست مایک تایسونه ولی آدم ریفلکساش یواشتر میشه، قدرت عکس العمل آدم میاد پایین، شاید کاردیوی آدم میاد پایین و کلا بدن آدم ضعیفتر و ضعیفتر میشه دیگه. ولی خب مایک تایسون واسه یه آدم 58 ساله عالی بود. راند یکم که خداییش خوب بود ولی خب دیگه قشنگ مشخص بود دیگه. اصلا ببینین جیک پال اومده بود این فایت رو ببره، حتی اومده بود مایک تایسون رو نوکوت کنه. یعنی واقعا میخواست مایک تایسون رو نوکوت کنه. من خوشحالم که این فایت حداقل جدی شد. من دوست نداشتم مثلا این فایت نمایشی مانندی ببینیم. واقعا میخواست مایک تایسون رو نوکوت کنه و با یه گیم پلن هم اومده بود. میدونست که مایک تایسون شاید راندای مثلا بعد از 2 راند شاید خسته بشه. به خاطر همین فایت که شروع شد هر فرصتی که گیرش میومد مایک تایسون رو بغل کنه میرفت تو حالت کلینچ، بغلش میکرد، یکم سعی میکرد یکم خستهش کنه و هیچی دیگه. از دور همش میچرخید، هی جب میزد به مایک تایسون، چون که خیلی شاید هم یکم با احتیاط مبارزه میکرد که اگر زیادی هجومی بشه یا مثلا مایک تایسون دیگه به هر حال قدرت رو داره دیگه. ولی خب حالا به هر حال راند 3 دیگه مایک تایسون دیگه خودش نبود. یعنی دیگه کامل خسته شده بود. من فقط خوشحالم که نوکوت نشد. من تو ویدیوی قبلی هم اومدم گفتم بچه‌ها راند مایک تایسون شاید توی 2 راند اول خوب باشه ولی توی راندای بعدی میخواد چیکار کنه. یعنی این یه سوالی بود واسه خودم و من همیشه تو ذهنم واقع بینانه نگاه میکردم. حالا میدونم اکثرا دوست داشتم بیان ببرم، منم دوست داشتم بیاد ببره، منم خیلی دوست داشتم بیاد ببره، ولی خب این یه چیزی بود که همه امیدوار بودن. چقدر آدمای معروف اومده بود اونجا توی اون استادیوم AT&T، یه جایی توی تگزاس، توی شهر آرلینگتون تگزاس و خیلی هم بزرگ. گنجایشش نزدیک 50-60 هزار نفر اگر درست به خاطر داشته باشم. به هر حال اونجا خیلی از این شخصیت‌های معروف اومده بودن، هنرپیشه‌ها، فایترها، همه اومده بودن. چون که ببینید بچه‌ها همه به خاطر مایک تایسون اومده بودن. من اینو واقعا نمیفهمم بابا. چطوری مایک تایسون توی این فایت 20 میلیون دلار گرفت، جیک پال 40 میلیون دلار گرفت. اینجا همه اومده بودن مایک تایسون رو ببینن. کی اومده بود اینجا جیک پال رو ببینه؟ آخه جیک پال هم بلا نسبت آدمه با صورتش. من حالا جیک پال شخصی نمیشناسم، مطمئنم حالا یه عده هستن حالا مثلا میگن نه بچه باحالی، اونایی که حالا میشناسنش، خب چون که با یه ایرانی هم کار میکنه دیگه، مطمئنم که اونا یه جور دیگه جیک پال رو نگاه میکنن. اون نگاه میکنن اونایی که باش کار میکنن، اونایی که باش رفیقن، اونایی که حالا مثلا تو اینستاگرام باش بده بستون دارن، میدونین فالوش میکنن، این فالوشون میکنه، امیدوارم مثلا این بره تو پادکستشون بشینه صحبت کنه. اینجوری خیلی مثلا خوششون میاد. ولی واسه یکی مثل من که طرفدار ورزش‌های رزمی هم، طرفدار MMA هم مخصوصا، حالا طرفدار بوکس هم هستم ولی خب بیشتر من طرفدار MMA هستم. واسه یکی مثل من یک
شخصیت فوق‌العاده نچسبیه این جیک پال. اصلا خوشم نمیاد ازش. میدونید چرا؟ نه حالا اونقدر زیادم اینجوری نیست که مثلا ازش نفرت داشته باشم، ولی از این حرفایی که میزنه میره رو مخم. خیلی خوب بلده این کارا رو انجام بده. همین چیزی که میخواد، میدونین، میخواد ماها رو اینجوری عصبانی کنه که واسه فایت بعدیش هم دوباره مثلا نگاه کنیم امیدوار باشیم که مثلا باختنش رو ببینیم. این تاکتیکیه که استفاده میکنه. ولی خب حقیقت اینه که هیچکی دلش نمیخواد جیک پالو ببینه. همه همیشه به خاطر اون حریفش میرن فایتاشو نگاه میکنن. این دفعه همه به خاطر مایک تایسون میخواستن این فایتو ببینن. جیک پال وقتی که با مایک تایسون مبارزه نکنه، با یکی یه آدمایی، مطمئنم قبل از فایتش با مایک پری 2 تا فایت انجام داد. بین فایتش با مایک پری و اندرسون سیلوا رفت با 2 تا بوکسور، نمیدونم یکیشون اوبر میروند. اوبر مثل همین تاکسیاییه که توی ایران یه چیز دارن به اسم سنپ، اگر اشتباه نکنم. اوبر یه جایی توی یه شرکت بزرگ، مثلا بگو اونجوریه، مثلا تاکسی رونی ماننده. یه راننده اوبری بود که مثلا بوکس هم تمرین میکرد. اون یکی از حریفای جیک پال بود. از این لشکر سیاهیا میارن واسش که مثلا بیاد بزنه. این سیاهی لشکرها پیدا میکنن کسایی که مثلا هیچ نمیشناسه، این فقط دستگرمی بهتر و بهتر بشه. ولی خب با تنها بوکسور که مثلا بخوایم بهش بگیم بوکسور که اونم اصلا در حد بوکسورای خوب نیست، داش کوچیکه تایسون فیوری، اونم یه آدم اصلا نچسبیه. اونم مثلا بگیم بوکسور درست حسابی نیست، یعنی مثلا بره با بوکسورای تاپ مبارزه کنه، همش با این یوتیوبر، با اون یوتیوبر. این بیزنس که اصلا ما خوشم نمیاد. یعنی مثلا آدمای معروف برن با هم دیگه مبارزه کنن و اینا. تنها بوکسوری که مثلا بخوایم اونم بگیم اون بود که اومد با جیک پال مبارزه کرد که جیک پال رو شکست داد. به غیر از اون همش MMA کارایی که کشتیگیر بودن یا تاریخ مصرفشون گذشته بود یا بازنشست شده بودن یا بالا 45 بودن. الان هم رفته با مایک تایسون 58 ساله. کسی به نظر من نمیخواد جیک پالو ببینه. همه همیشه واسه اون حریفایی که باش مبارزه میکنن میرن اون فایتا رو نگاه میکنن. اینجا همه واسه مایک تایسون اومده بودن. چرا باید به این 40 میلیون دلار بدن به اون 20 میلیون آخه؟ اصلا فوق العاده مسخره و خنده‌داره به نظر من. اونی که حالا درسته اون پولم خوبه واسه مایک تایسون، ولی مایک تایسون اینجا باید به نظر من اینجوری یکم پافشاری میکرد، حداقل نصف. بابا تو چی 50-50؟ این چه مسخره بازیه؟ تو نصف جیک پال بگیری؟ اسطوره، یکی از اسطوره‌های تاریخ بوکس بیاد نصف جیک پال بگیره؟ این به نظر من خیلی خنده دار بود. ولی خب جیک پال اومد این فایتو برد و خیلی هم یعنی زرنگ آخرش، یعنی اون 7 ثانیه آخر یکم احترام گذاشت. من یه لحظه گفتم دمش گرم، یکم اینجوری احترام گذاشتم باریکلا، اینجوری یکم تعظیم کرد، کار قشنگی کرد. وگرنه من این، شما الان فکر می‌کنم الان اینجا از جیک پال عصبانی هم، اگر اون کارو نمی‌کرد اینجا میومدم دیگه فوش و فضیحتم بهش میکشیدم. اینقدر عصبانی بودم. بعدش هم اومد از پلیسا و نمیدونم مامورای آتش نشانی و نمیدونم بهشون میگن فرست ریسپاندرز، اونا که اولا تو صحنه میان مثلا کمک میکنن و اونا پرستارا و مثلا اینجوری میخواد دل مردم رو اینجوری بیشتر به دست بیاره. اگر مایک تایسون رو نوکوت میکرد فکر میکنم شیشه نوشابه بود که میومد تو کله این. البته تو آمریکا از این اتفاقا کم میفته، اینجا مثل مکزیک و جای اونجوری نیست، چون که اونجا مثلا از این اتفاقا افتاده. ولی مطمئنم مردم بدشون میومد، خیلی بیشتر بهش حمله میکردن. من اینجا بچه‌ها، من فایتی که دیدم واقعا جدی بود. این چیزی که من دیدم جدی بود. جیک پال هم واقعا سعی میکرد حتی مایک تایسون رو ناکوت کنه. راند آخر رو دیگه نمیدونم، یعنی شاید 10 ثانیه یا 20 ثانیه آخر، نه
ولی واقعا میخواست ناکوتش کنه. یعنی اون ضرباتی که میزد و اینا واقعا میخواست محکم، یعنی با بد اینتنشنز میزد به قول انگلیسی، یعنی با فکر بد میزد، یعنی واقعا میخواست بزنه ناکوتش کنه. و مایک تایسون هم که آقا 2 راند بود دیگه فقط. البته بعد از حرکت مایک تایسون میخواست تو راند 1 بزنه ناکوتش کنه آقا، 1 یا 2 دیگه. بعد از اون دیگه ایستاده بود وسط رینگ، اون همجوری دورش بود. بعد نمیدونم چرا همش دستکششو گاز میگرفت، هی دستکششو گاز میگرفت که حالا یکی از اون گزارشگران میگفت که آقا این یه تیک داره، همینجوری یه تیک داره که همینجوری دیدیم مثلا یه داستین پوریر شورتشو میکشه بالا، اونم مثلا میگفت این اینجوریه. بعد روی جونز جونیور یه چیز دیگه میگفت. بعد آخر فایت از مایک تایسون پرسیدن که آقا چی شد و اینا، میگفت که نه من این عادتمه. بعدش هم بهتره که یه جورایی گفت که من یه بایتینگ چی دارم، بایتینگ فیکسیشن دارم، یه چیز اینجوری دارم که یعنی مثلا یه چیزی بعد اینجوری گاز بگیرم وگرنه میرم یکی دیگه رو گاز میگیرم. همونجوری که مثلا رفت گوش هالیفیلد رو گاز گرفت و اونجا از نو کانتست باخت. به هر حال خنده‌دار بود اون صحبت. مایک تایسون ببینین این الان این شکست توی کارنامه‌اش ثبت میشه، چون که همونجوری که من تو ویدیو قبلی گفتم این فایت حرفه‌ای بود. جیک پال هم واقعا برایش هیچ فرقی نمیکنه بقیه چی بگن، اصلا واسهش فرقی نمیکنه. معروف شدن به قیمت هر چیزی، من از اینش خوشم نمیاد. میدونین جدیدن مثلا این نسلی که اومده، این نسل سوشال میدیا، این کسایی که اومدن، بعضیا واقعا واسه معروف شدن حاضرن هر کاری بکنن، فوش بدن، نمیدونم لخ بشن جلو دوربین، هر کاری که مثلا شما بگین، نمیدونم دوربین مخفی های تابلو، اصلا خودتون دارین میبینید دیگه تو فضای مجازی، میبینید چه خر خریه. الان هر کسی هر کاری داره انجام میده. بعد جیک پال حتی حاضر با داداشش مبارزه کنه. این اتفاق در آینده احتمالش هست بیفته. چند بارم در مورد این داستان صحبت کردن، احتمال اینکه جیک پال و لوگان پال که داشت بزرگشه اینا با هم دیگه مبارزه کنن. کلکلای مصنوعی هم بعضی وقتا اینجوری را میندازن توی این پادکستاشون. تو اون دفعه نمیدونم تو درینک منو نخوردی، نمیدونم تو اینجوری نکردی، تو اونجوری نکردی، نمیدونم بابا، یه مسخره بازیه. بعد به خاطر همین من کسایی که اینقدر واسه یه فالوور رو نمیدونم مشهور شدن و شهرت همه کار میکنن، من اینو واقعا دوست ندارم. به نظر من این جالب نیست آقا. به نظر من آدم نباید بیاد، آدم باید یه شخصیتی داشته باشه، یه میدونین بابا هر کسی یه غروری داره، یه غروری آدم باید داشته باشه. یه آدم بی شخصیت بازی و این چیزا رو راه نندازه. بعدش هم خیلی زرنگه. من اصلا اون حرفم فراموش کردم اون حرفو بیام بزنم. بعد از فایت یکم اینجوری شروع کرد احترام بذاره. بعد یکم اومد گفت در مورد پلیسا و نمیدونم مامورای آتش نشانی و اینا، گفت که یکم از تو دل مردم در بیاره. اینجوری احساس من همچین، یا اینکه خودش رو یه آدم خوبی نشون بده، چون که تا به امروز یه شخصیت خیلی، من میگم مایک تایسون رو میذارم، دیروز هم دیدین که چه چکی خورد اینجا، یه چک محکم بوم خوابون تو گوشش مرده بودم و خنده. اون خنده دارترین چیزی بود که ما دیده بودیم تو این چند روزه. بچه میرم اینجا اینستاگرام رو بیارم یکم نگاه کنیم و خندیم با هم دیگه. این چک خداییش محکم اینجا که چک و سر گفتم آقا این مایک تایسون واقعا میخواد بزنه اینو. آره نزدیک بزنه نوکات. دمش کرد این چک باحال بود. ولی خب به غیر از اون چی هیچ. و آره اینو میخواستم بگم دیگه. مثل جون جونز دیروز توی پریروز بود توی پرس کنفرانس همه داشتن به توماس پینال رو تشویق میکردن و نمیدونم اینجوری و اونجوری.
خیلی با یه چشم دیگه داشتن به جان جونز نگاه میکردن. بعد یهویی جان جونز اومد از یه پسری که بیچاره سرطان داشت، اومد از اون گفت که دینا میتونی واسش یه بلیت جور کنی بیا داخل فایتو ببینه. یه بلیت واسه اون پسری جور کرد که مثلا یه چهره خوبی نشون بده. ولی همه ذاتن که مایک تایسون اون، ببخشید، جان جونز رو که همه میشناسن، بعضی وقتا جلو دوربین یه کارایی میکنن، یه حرفایی میزنن که چی میگن، اون دید مردم رو عوض کنن نسبت به خودشون، چون که میدونن خیلی از اینا شاید بدشون بیاد. یه حرفی میزنن، یه کاری میکنن که مثلا دید مردم رو نسبت به خودشون عوض کنن. الان این قشنگ همین کاری بود که الان اینجا جیک پال انجام داد. بعد از این اومد گفت که نمیدونم مامورای آتش نشانی و فلان و اینا، تا همه داشتن بهش فوش میدادن. تو من چقدر داشتم فوش میدادم بهش، داشتم نگاهش میکردم، گفتم توف تو صورتت که داری این مایک تایسون اینجوری چیز میکنی، میخوای ناکوتش کنی. مایک تایسون رو چرا داری میزنی نامرد خدا؟ مثل سرکار قندلی بود توی فیلم صمد آقا. بچه اینجا ویدیو رو لایک کنین آقا. یادم رفت آقا، اگر تا اینجا ویدیو نگاه کردین حتما لایک کنین. کانالمون هم اگر تا بار سابسکرایب نکردین ممنون میشم کانالمون رو ساب کنین. کسایی هم که واسه اولین بار دارن کانال ما رو میبینن خوش آمد میگم بهتون. منم مزدکم، دمتون گرم بچه‌ها. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. یه چیز دیگه، نمیخواستم خدافظی کنم آقا، یه چیزی رو میدونم فراموش کردم. یه چیزی آقا این نتفلیکس، معذرت میخوام، این نتفلیکس حرومزاده، توف تو صورت این نتفلیکس کثافت. یه سال دارن تبلیغ این فایتو میکنن آقا، هیچی من ندیدم. مطمئنم خیلی هم مشکل داشتن با نتفلیکس، کار نمیکرد آقا. ما مثلا ناسلامتی، مثلا حالا یکی تو ایران باشه مثلا اینترنت ندارم اونجا، این تحریما نمیذارم، مثلا اینجا دیگه تو اروپا که دیگه باید چیزا رو بگی، اصلا نمیشد. مطمئنم خیلی هم مشکل داشتن. دیگه نتفلیکس نگاه نمیکنم آقا، نظری اصلا آشغاله، نگاه نکنی، همش فیلمای تکراری. من که اصلا نگاه نمیکنم خودش. آره الان که اینجوری شد دیگه تبلیغی هم نیست اینجا. به هر حال بچه‌ها این چیزی بود که می‌خواستم. آها ببخشید دوباره یه چیز دیگه فراموش کردم، آینده یا جیک پال. من که آخر سر دیگه ندیدم، هی دوباره قطع میشد تلویزیون. آریل هوانی داخل بود، هی داشت از مایک تایسون میپرسید آقا نفر بعدی کیه. بعد آخرش گفت شاید داشش لوگان پال. امیدوارم اون اتفاق نیفته. اون یکی ای بدتر، اونم فوق العاده آدم کرینج و رومخیه، ولی خب کارش مثل جیک پال درست نیست که بیاد بیشتر بره رو مخ مردم. این جیک پال خیلی استاد این کار، یعنی واقعا میره رو مخ مردم، رو اعصاب مردم را میره. این حرف مایک تایسون بود. حالا من دلم نمیخواد اون فایت، من همونجوری که گفتم دوست داشتم مثلا مایک تایسون رو ببینم مقابل یکی که همسن و سال خودشه، یکم که سنش بالاست، یکی از اون لژندا. این درس خوبیه اصلا کلا واسه خیلی از این کسایی که سنشون بالاست میخوام برگردن، ولی واقعا مایک تایسون جرأت داره، دل و جرأت داره، نشون داد که واقعا براش فرقی نمیکنه کی کیه، کی چی میگه، هر کاری دلش میخواست انجام داد. میگه آقا مثلا واسه فرقی نمیکنه مردم بگن چیزی رو به مردم چون ازش پرسید الان یه چیزی رو به مردم ثابت کردی، گفت اصلا من برام فرقی نمیکنه مردم چی فکر کنن، یه چیزی رو به خودم ثابت کردم. اینو میخوام اینجا بگم، این واسهش فرقی نمیکنه بقیه چی فکر کنن، خودش دلش میخواست برگرده بیاد مبارزه کنه مقابل یه فایتر جوونتر. 27 سالشه جیک، چند سال کمتر، خیلی جوونه، تو خرخره هم داره آمپول میزنه، دوپینگ هم میکنه، هر کاری دلش میخواد میکنه. کی میاد از این آزمایش دوپینگ بگیره؟ با همه این چیزا جوونتر، بزرگتر، از لحاظ جسه هم بزرگتر، سریعتر، چند ساله داره بوکس تمرین میکنه جیک پال، یعنی اونقدر آماتور هم نیست. ولی خب چیزی که بدم میاد از اینه که با بوکسورای حرفه‌ای مبارزه نمیکنه. این الان خودش منو وارد بحث بعدی میکنه. فایت بعدی جیک پال کیه؟ میگم من میخوام برم با چیز اشتباهی بهتون نشون دادم. خدا
میگه میخوام برم با کانلو مبارزه کنم. چقدر بوکس بدبخته که اگر کانلو بیاد با این مبارزه کنه. و چیزی که اینجا تأسف واره و باعث تأسفه اینه که این فایت غیر ممکن نیست. من میتونم ببینم کانلو بره با جیک پال مبارزه کنه. الان شما میگین چه حرف خنده داری میزنی. کانلو که ببین توی این 2-3 سال اخیر فقط فایتایی رو قبول کرده و با کسایی مبارزه کرده که فقط خودش دلش میخواسته. طرفدارا دلشون نمیخواست اون فایتا رو ببینن. یعنی دست گذاشته روی اون حریفایی که از لحاظ مچاپ و اینا واسهش ساده تر بودن. از کانتندرهای اصلی دوری کرده. از کسی مثل دیوید بناویدز دوری کرده. یعنی بعید نمیدونم الان همش داره دنبال فایتای راحت میگرده کانلو. فایت قبلیش مقابل بلانگا کیه؟ اگه مردی برو با اون کانتندرهای شماره 1 مبارزه کن. حتی عربستانی هم نمیتونن اینو قانع کنن. ترکی الشیخ اومد پول بپاشه به پایین بیا که تو با فایت تو با دیوید بناویدز جور کنم. بگو نمیخوام آقا، من پول نمیخوام آقا مبارزه کنم. مثل داستان جان جونز هست، نمیخوام آقا با تاماس مینال نمیخوام مبارزه کنم. میخوان چیکارم کنین؟ به خاطر همینه میگم نمیخواد با کسی دیگه مبارزه کنه. الان با جیک پال خیلی فایت پرفروشی میتونه بشه. چرا؟ به خاطر همین کاری که جیک پال گفتم توش خیلی خوبه، میره رو مخ مردم. همه میخوان کتک خوردنشو ببینن و به خاطر همون میرن این فایتو میگیرن که ببینن کانلو بزنه دهنشو سرویس کنه. به خاطر اینه دارم بهتون میگم. کانلو هم میبینه خب فایت راحتیه. این که دیوید بناویدز نیست که، دمیتری بیول نیست که. میرم اینو میگیرم میزنم. از که 40-50 میلیون دلارم به جیب میزنم. جیک پال توی این فایت حداقل 40 میلیون دلار با اون نتفلیکس و اینا در آورد. یعنی شما فکر میکنین کانلو نمیتونه اینو در بیاره؟ اگر مثلا بره با کانلو مبارزه، کانلو شب مثلا بگو طرف 60 میلیون شبش بدن. و نتفلیکس که به نظر من اصلا یه فلاپ بود. اصلا معذرت میخوام، نزدیک بود فوش یه کلمه بدی استفاده کنم، گند زدن امروز با این پیپر ویو. اصلا من هر چی میزدم نگاه کنم هیچ چی نمیدیدم. مجبور شدم حالا از یه طریق دیگه ای ببینم. به هر حال آره بعید نمیدونم فایت بعدیش بشه مقابل کانلو، چون که کانلو هم دنبال حریفای نسبتا آسونه، با کانتندرهای اصلی اونجوری مبارزه نمیکنه. همش مقابل دنبال کساییه که یه جوری مثلا توجیه کنه که مثلا آره این حقشه. مکزیکو، پورتوریکو ما با هم داستان داریم، به خاطر این من رفتم با بلانگا مبارزه کردم. زیر فایتای سخت خطری شاید یکم در رفته تو این چند سال اخیر. چه کسی راحت‌تر از جیک پال واسه یک کانلو؟ چه پولی راحت‌تر از این پول؟ یعنی میره اونجا قشنگ یه پولی میزنه، اصلا انگار رفته دزدی کرده. یعنی یه پول مفتی، انگار یه پول پیدا کرده یه جایی تو خیابون، مثلا زیر یه جایی مثلا یه چمدون پر پول اونجا پیدا کرده، میره برمی‌داره و میره دیگه. جیک پال هم که از خداشه، هی داره میاد میگه من در آینده میام قهرمان بوکس میشم و اینا. با این لوس بازی‌ها و این کارا رو چیز کرده دیگه. کارش درسته. من گفتم تو ویدیو قبلم گفتم از لحاظ بیزنسی فوق‌العاده است، کارش درسته، ولی خب به چه قیمتی؟ واسه شهرت و اینا دست به هر کاری میزنه. با حاضر بود بیاد مایک تایسون رو ناکوت کنه، ولی خب میدونه که همه دنیا اون رو نگاه میکنه. الان همه دیگه میدونن جیک پال کیه. این از این لحاظ کارش درسته. این چیزا رو میدونم. میگم من بوکسور چجوری میگن اونجوری که خودش داره وانمود میکنه نیست، چون یه جسارتی داره. آقا همه میخوان دو تا لجند رو ببینن. یعنی خودشو اگر درست شنیده باشم خودش داشت به خودش میگفت لجند. نمیدونم والا. این اگر مثلا بخواد راهیو که تموم بوکسورا طی کنن عمرن برسه تا اون. یعنی شاید
یعنی فکر نمی‌کنم با 1000 پارتی و این چیزا شاید، ولی اگر الان با کانلو درست بشه دیگه سر کمربنداست دیگه. سر کانلو چند تا کمربند داره و اینا و میان مثلا میگن آره سر کمربند. البته نه ببخشید، چون که توی وزن نیستن. اون خیلی اون خیکی گنده خدا میدونه چند کیلوه. کانلو خیلی از این سبک‌تره. اگر تو اون وزن برگزار نشه یعنی سر کمربندای کانلو نیست، ولی یه کمربندی درست میکنن برای مطمئن باشین. اگر با کانلو باشه یه کمربندی یا مثلا WBC یه دیزاین جدید میاد مثلا میگه آره این مثلا کمربند BMF ماست این ورژن BMF ماست، یه چرت و پرتی اونجا میان درست میکنن. اینجوری میشه. آقا دمتون گرم، لایک سابسکرایب یادتون نره بچا، دمتون گرم، میبینمتون، خدافظ.